داریم یه میلنگ کمپرسور رو تعمیر میکنیم. ببینید میلنگ کمپرسور شامل مسیرهای روغنه، مسیر روغن شاتون ها، مسیر روغن برای بوش ها و برای بوش ها. یه نکته ای وجود داره، موقعی که میخوایم میلنگ رو نصب کنین و منتاج کنین، کار تموم شده، مسیرهای روغن در پوشهای انتهای میلنگ رو روی لنگ ها رو باید باز بکنید. داخلش میبینید چه چیزهایی در میادش، چه آلودگی هایی. اگر این مسیرها رو تمیز نکنیم بعداً این آلودگی ها میتونن بیان رو کفه یاتاقاناتون. اینا یاتاقانای دو کفه ای میخوره این نوع شاتون هاشون و باعث میشه خوردگی شدید بابیت به وجود بیاد و سریعا کمپرسور مجدد خراب بشه.